वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हमें तू ही सहारा من میدونستم تو اگه خودت هم بخوای نمیتونی منو از دلت بیرون کنی. من تو زندگیم هیچ کس رو به اندازه تو دوست نداشتم. هیچ کس. من باورم نمیشه علی که تو هنوزم منو اینقدر دوست داری. من که فکر میکردم تو عوض شدی، اما تو همون علی که منو خیلی دوست داشت. من هیچ وقت ولت نمی کنم و هیچ جایی نمیرم. من تو رو ول نمی کنم علی. تو باید دوباره عاشقم بشی. تو باید دوباره عاشقم بشی. با این شرایط کی بهمون کمک میکنه؟ تو ببین رافع حتما بهمون کمک میکنه. من خودم اونو وارد صنعت فیلم کردم. اگه اینقدر بهش اعتماد دارین پس یه بار امتحان کنیم. الو رافع، من ناهیدم. شناختی؟ ناهید؟ کدوم ناهید؟ رئیست ناهید خانوم. اوه ناهید خانوم چطورین؟ من خوبم. راستی شنیدم علی شما رو از خونه انداخته بیرون؟ اون منو بیرون ننداخته، من خودم خونه رو ترک کردم. راستش شما نباید احساسی تصمیم میگرفتین. شما تجارتشو پیشرفت دادین، اونو بزرگش کردین، اونم به محض اینکه همه چی رو یاد گرفت شما رو عین یک شیء اضافی انداخت دور. میدونید حالا اون آقای مری رفته و داره از زندگیش لذت میبره. من با علی دیگه هیچ رابطه‌ای ندارم، واسه همین نمیخوام چیزی در موردش بشنوم. راستی رافع، من یه خواهشی ازت داشتم. چه خواهشی؟ من یه مقدار پول نیاز دارم. همین که شرایطم خوب شد دوباره بهت برش میگردونم. ببین ما خیلی وقت همدیگه رو میشناسیم، زمان خیلی خوبی رو با هم گذروندیم. من چقدر تو رو مشهور کردم، اما امروز منم که بهت نیاز دارم. میدونم تو به من کمک میکنی. الو رافع. الو ناهید خانوم؟ بله. الو صداتون نمیاد. الو رافع صدا میاد؟ پول بده. ناهید خانوم بهم کمک کرده،
رافع خان امروز هرچی هست به خاطر تلاش خودشه. پول بده. چطوری پول بدم؟ وقتی نمیتونه برگردونه شماره‌شو بلاک میکنم. شما یه بار تلاش کنی، ولی من فکر نکنم اون به همون کمک کنه. من ناهیدم. شناختی؟ ناهید؟ کدوم ناهید؟ این همه مدت اون یه بارم ازتون خبری گرفت؟ نه مامان. من شنیدم علی شما رو از خونه انداخته بیرون. شما نباید اینقدر احساسی تصمیم میگرفتی. ناهید خانوم؟ الو؟ صداتون نمیاد. حالا چی کار کنم؟ چطور با علی حرف بزنم؟ من نمیتونم اینجوری تحمل کنم. علی فقط حق منه. من نمیذارم اون مال حسنا بشه هیچ وقت. بفرمایید. خانم شما من صدا کرده بودین؟ آره میخواستم یه لیوان چای سفارش بدم. به همینو بگین که از این اتاق به اتاق دیگه میشه تماس گرفت؟ آره خانم شماره 0 رو بزنین و بعد شماره اتاقی که میخواین رو بگیرین. ممنونم. کیه این وقت تماس گرفته؟ من میبینم. الو. الو. کیه؟ کسی حرف نمیزنه. الو. عجیبه. من برمیگردم. الو. علی تا کی میخوای ازم فرار کنی؟ تو چرا اینجا زنگ زدی؟ چون که گوشیت خاموشه. تمنا کافیه. تمنا داری با اذیتت کاری میکنی که پشیمون بشم از اینکه یه روزی عاشقت بودم. علی من اذیتت میکنم؟ من چه اذیتی کردم؟ من فقط میخوام تو رو ببینم. اما من نمیتونم ببینمت. پس درسته. من شماره اتاقو میدونم. پس میام اونجا. به این بهونه حسنا رو میبینم. تو اینجا نمیای فهمیدی؟ تو اینجا نمیای اینو بفهم. باشه پس تو بیا پیشم. باشه من میام. خوبه. چی شده؟ هیچی، یه کار کوچیک پیش اومده. میرم انجامش بدم. میخوای من لباساتو حاضر کنم؟ نه خودم انجام میدم. مطمئنی؟ آره. این وقت صبح چه کاریه؟
بشین برا چایی بیارم. من نیومدم اینجا بشینم. من 100 بار بهت گفتم که از اینجا برو. تو چرا نمیری؟ چرا پشت سرم زنگ میزنی؟ چرا هی به حرفم گوش نمیدی؟ چرا واقعا؟ چرا از اینجا برم؟ که نکنه اون زنت منو ببینه و اینکه من بهش بگم که تو منو اینجا نگه داشتی و اون شب. خفه شو تمنا، فقط خفه شو، خفه شو. چرا علی؟ ها؟ من چی کارت کردم؟ هر کاری کردی خودت کردی. تو به من نزدیک شدی. من باهاش مشکلی ندارم چون من عاشقتم احمد. و اگه تو با هم ازدواج کنی هیچکی با خبر نمیشه. تمنا من نمیتونم با تو ازدواج کنم. چرا؟ چرا عمدن خودتو به نفهمی میزنی؟ تو میدونی که من الان ازدواج کردم و من اون ازدواج قبول ندارم. اون حسنا حق منو دزدیده. پس تو چرا اینقدر به فکر اونی؟ باشه درسته، قبول. من تو هیچ کدوم از کارهای تو دخالت نمی کنم. تو نمیخوای من به حسنا چیزی بگم، پس منم بهش نمیگم. اما علی با منم ازدواج کن لطفاً. لطفاً تمنا. تو زندگی الان برای تو هیچ جایی نیست. هیچ جایی نیست. اینو تو داری میگی علی؟ فراموش کردی اون وقت رو که من زندگیت بودم. ها؟ تمنا همه چی تو زندگیم عوض شده، همه چی. و من به بابات قول داده بودم که هیچ وقت حسنا رو تنها نمیذارم. پس اون قولی که به من داده بودی چی؟ اون چی علی؟ اون قولو تو شکستی، نه من. تو همه اون قول قرارا رو شکستی. علی ببین، من قبول دارم که اشتباه کردم، ولی ما دوتا با هم میتونیم اون اشتباه رو درست کنیم. ما دوباره میتونیم زندگیمون رو مثل قبل شروع کنیم. کافیه دیگه تمنا. من هر بار نمیتونم این حرف رو تکرار کنم که من نمیتونم حسنا رو رها کنم. پس چرا؟ واضح نمیگی که دلت ازم سرد شده و اون حسنا جای منو گرفته. اما یه چیزی رو یادت باشه علی، اگه تو مال من نشی پس من نمیذارم مال اون حسنا بشی، چون من دوست دارم. تمنا حرفمو گوش کن. تمنا حرف منو بشنو. من نمیخواستم ناراحتت کنم، ولی تلاش کن شرایطمو درک کنی. من نمیخوام درکت کنم علی. شرایط تمنا خیلی بده. شوهرش با فریب طلاقش داده، از خونه بیرونش کرده. اون تو این دنیا تنهاست، هیچ کیو نداره بهش تکیه کنه. لطفاً بهش کمک کن. وقتی اون دختر بیچاره رو تو این وضع دیدم دلم براش سوخت.
همسر دوست داشتنی داره زنگ میزنه. حسنا چرا بهت زنگ زده؟ میخوای ازش بپرسم؟ شاید خودش فهمیده که با منی. مگه تو در مورد خودمون چیزی بهش گفتی؟ من نیازی ندارم بهش چیزی بگم. پس چرا بهت زنگ میزنه؟ من چه میدونم، برو از خودش بپرس. داری دروغ میگی. تو حتما در مورد خودمون چیزی بهش گفتی یا نه؟ گفتی؟ میدونی چیه؟ تا الان چیزی نگفته بودم، ولی حالا میگم. آفرین. الو وقتی زنگ میزنی خب حرف بزن دیگه. الو. الو بله بفرمایید. من حسنا هستم. حسنا تویی؟ من میدونستم که حتما یه روزی بالاخره یاد من میافتی. خب بگو ببینم شوهرت ولت کرده؟ یه چیز جالب بگم، منم تمنا رو ول کردم. تو چرا تمنا رو ول کردی؟ واقعا نمیدونی چرا؟ به خاطر عشق به تو. چی کار کنم؟ عشق تو از قلبم بیرون نمیره. خب بگو ببینم از شوهرت طلاق گرفتی یا من طلاقتو بگیرم؟ خیلی راحت میتونم طلاقتو ازش بگیرم. من تو این کارا دیگه خیلی حرفه‌ای شدم. چرا مزخرفاتتو تموم نمی‌کنی؟ ای بابا تو هم که درست مثل تمنا حرف میزنی. فکر کنم دیگه پولدار شدی نه؟ تمنا کجاست؟ من چه میدونم کجاست. راستی یه چیزی بگم، هر چقدر که تو خوب بودی اون خیلی بد بود، اما منم انتقاممو ازش گرفتم. اونو محتاج 1 قرون 2 قرون کردم. منظورت چیه؟ یعنی اینکه پول، خونه، داراییشو همشو به اسم خودم زدم و انداختمش بیرون. هیچ وقت فکر نمی کردم بیلو که اینقدر پست باشی. مینا دست تو گرفت ولی تو همه چیشو ازش گرفتی. نمیدونم اون کجاست و تو چه وضعیه. اوه، یعنی اینکه تو واسه پرسیدن حال تمنا به من زنگ زدی؟ پس چی؟ تقدیر همسر به این خوبی نصیبم کرده، اونم کی؟ علی. من هیچ وقت ولش نمی کنم، اونم به خاطر تو، به هیچ وجه. دختر دیوونه، خودش علاف فکر کرده منم مثل خودشم. مگه بیلو منتظر تو نشسته؟ مامان غذا بده، گشنم شده دیگه. پول دارم شدیم بازم باید گشنه بمونیم. تو همچین کاری نمی کنی. چرا نکنم؟ وقتی تو منو نمیخوای و با هم ازدواج نمی کنی، پس منم میرم همه واقعیت رو به حسنا میگم که تو منو تو این هتل نگه داشتی و یه شب و با هم بودی و گفتم تو این کارو نمی کنی. حسنا نمیتونه این غمو تحمل کنه. وای، آخه چقدر نگران دل اون حسنایی تو. کاش یه ذره نگران این دل شکسته منم می بودی. اما اب نداره علی، چون الان نوبت حسنا رسیده که دلش بشکنه و در این مورد تو باید از اول فکر می کردی. علی کاظمی، تو نمیتونی با من همچین کاری بکنی.
علی چرا اینقدر دست باچه شدی؟ ببین میدونی تهش چی میشه؟ حسن همه واقعیت رو میفهمه و تو رو برای همیشه ترک میکنه و میره. خب که چی؟ من که هستم. من هیچ وقت تو رو ترک نمی کنم و جایی نمیرم. تمنا، تو هیچ وقت پیش حسنا نمیری، فهمیدی؟ باشه قبوله. تو امروز با هم عقد کن. تمنا، حسنا پشت سرته، پشت سرتو نگاه نکن. وای داری میترسی؟ از اینجا برو، من بعداً باهات حرف میزنم. ولی من از اینجا جایی نمیرم. تمنا، اگه الان از اینجا نری دیگه برای همیشه رابطه من تو تموم میشه. لطفاً برو، ما بعداً با هم حرف میزنیم. تو خیلی وقت نمیتونی منو از حسنا پنهون کنی. الان واسه این میرم چون خودت میدونی من نمیتونم حرفتو زمین بندازم. اون کی بود؟ خب یکی از همکلاسیام بود، با خانوادش اومدن اینجا. پس چرا منو بهش معرفی نکردی؟ من بهش گفتم که با خانمم آشنا شو، ولی اون دیرش شده بود. اونم تو همین هتله؟ آره. ولی من هیچ وقت ندیده بودمش. چرا مثل همسرای شکاک داری ازم سوال میپرسی؟ معذرت میخوام، ببخشید که ناراحتت کردم. واقعا عذر میخوام، منظوری نداشتم. نه معذرت خواهی چرا؟ داشتم شوخی میکردم. یه چیزی بخوریم، من گشتمه. باشه. مامان خیلی ناراحته، فقط به خاطر من باید یه کاری بکنم. آره باید با حسنا حرف بزنم، فقط اون میتونه بهم کمک کنه. من باید در مورد ویکی بهش بگم. حسنام گوشیشو جواب نداد. نکنه اونم ولمون کرده. نه اون اینجوری نیست، حتما سرش شلوغه. اما اینم ممکنه که اونم مثل بقیه قهر باشه. آخه مامان در حق اونم بد کرده. علی تو باید اون حسنا رو ول کنی. تو برام ادعای عاشقی کردی، پس باید بهش عمل کنی. تو عشق منی و هر عاملی که سد راه عشقم باشه رو من کنار میزنم. تو فقط مال منی، فقط مال من و من نمیذارم مال کس دیگه ای بشی. حالا ببینیم تا کی.
منو میخوای از اون حسنا پنهون کنی. موضوع چیه؟ از کی دارم میبینم همش گرفته و ساکتی. چی شده؟ نه، آخه مگه تو نگفتی گرسنته اما هیچی نخوردی؟ نمیدونم چرا اشتها نداره. علی اگه چیزی اذیتت میکنه میتونی بهم بگی. نه، چیزی اذیتم نمیکنه. نمیدونم چرا حسنا به تمنا زنگ زده بود. نکنه در مورد من و تمنا همه چی رو فهمیده. چرا اینجوری نگاه میکنی؟ هیچی. علی میخواستم بهت یه چیزی بگم. چی؟ چه حرفی؟ اینکه من امروز به بیلو زنگ زدم. بیلو؟ کدوم بیلو؟ پسر داییم، شوهر مینا. اون؟ تو چرا به اون زنگ زدی؟ واسه اینکه بدونم مینا کجاست. اون بهم گفت که از خونه بیرون انداختتش. من نمیدونم اون تو چه وضعیه، داره چی کار میکنه. تو نیاز نیست انقدر نگرانش باشی. چطوری نگرانش نباشم علی؟ مینا مثل خواهرمه. اون با هم قهره، من که نیستم. مگه تو نمیدونی که من و تمنا؟ آره من میدونم که تو و تمنا همدیگر رو خیلی دوست داشتیم، اما من کاملا مطمئنم که تو اونو فراموش کردی و الان فقط منو دوست داری و فقط مال منی. مگه نه علی؟ خیلی ممنونم علی. خب مامان من دارم میرم. کجا داری میری دخترم؟ راستش مامان واسه یه کاری درخواست دادم، برای مصاحبه منو خواستن، واسه همین میرم. مصاحبه کاری؟ مامان لطفا دیگه مانع هم نشین. کجا رو تنهایی میخوای بری سرگردون بگردی؟ مامان من اینجا نمیتونم وقتم رو تلف کنم. در حال حاضر اوضاعمون خیلی بده. شاید با کار کردنم اوضاعمون خوب بشه. شاید تو راست میگی. خب خدا پشت و پناهت باشه، به سلامت بری. دعای منم همیشه باهات عزیز دلم. مرسی مامان. خداحافظ. به خدا میسپرمت. راستی راهو بلدی یا من باهات بیام دخترم؟ مامان مگه من بچه‌م؟ خودم راهو بلدم فعلا. مراقب خودت باش دخترم، حواست باشه. خدایا مشکلات ما رو آسون کن لطفا.
چیه؟ چمدونمه. چرا جمع میکنی؟ امروز میریم. چرا؟ یه کار مهمی برام پیش اومده، باید برگردیم. ولی تو که راضی شده بودی چند روز بمونیم. حالا که کار پیش اومده چاره ای نیست. من دوباره برای تفریح حتما میارمت، ولی فعلا حاضر شو، منم حاضر میشم. باید زود برگردیم. علی ناراحته. اما چرا؟ یه چیزی هست که اون داره ازم پنهون میکنه. این چه بیادبیه؟ برو اونور، از سر راه ما رو کنار. چقدر خوشگل عصبانی میشه. طرز لباس پوشیدنشو ببین، واسه ما دختر خوبه شده. چی کار میکنین؟ راهمو باز کنین بذارین برم. کجا میخوای بریم؟ ما میرسونیم. ترسید پسر. علی داره میره، منو ول میکنه. نه، اون با من این کارو نمیتونه بکنه. انی؟ چی شده دخترم؟ چرا زود برگشتی؟ مامان من بیرون رفتم، اون پسر رو صد راهم شدن. چی؟ چرا عزیز دلم؟ مامان من خیلی ترسیدم، اونو اذیتم میکردن. حالا مصیبه چطوری برم مامان؟ تو نگران نباش، نیازی نیست که بترسی عزیزم. وایسا، من خودم میرم بیرون، حسابشونو میرسم. نه مامان، شما هم نمیرید. نه. باشه دیگه گذشت عزیز دلم. بیا اینجا، بیا عزیزم. آروم باش دخترم. آخ عزیز دلم، آروم باش. یه نفس عمیق بکش. بیا فدات شم. بیا اینجا بشین عزیزم. بشین دخترم. مامان من نمیخوام اینجا بمونم.
مردم اینجا خیلی عوضی‌ان. چشای هیزی هم دارن. دخترم وقتی یه سایه مرد بالا سره یه زن نباشه هیچ جایی براش امن نیست. مامان حالا چی کار کنیم؟ ببین دخترم، اگه اینجا میمونیم پس باید به روش اینا زندگی کنیم. یعنی چی؟ تو اینجا بشین، 2 دقیقه صبر کن، من الان میام. خانم مشکلی پیش اومده؟ آره. آقا علی کجا رفتن؟ ایشون که تصفیه کردن. تصفیه کردن؟ آره، حساب شمارم تصفیه کردن و گفتن اگه قرار شد بمونین بقیش هم تصفیه میکنن. ممنونم. خواهش میکنم. این یه سری لباسمه دخترم. من بهتون چی گفتم؟ شما برام لباس آوردین؟ دخترم میگن خواهی نشوی رسوا هم رنگ جماعت شو. ما باید طبق رسوم این محل زندگی کنیم. تو اگه اینجوری لباس بپوشی و بیرون بری خب همه بهت نگاه میکنن دیگه، واسه اینکه اینجا کسی اینجوری لباس نمیپوشه. فهمیدی عزیزم؟ اما مامان دخترم میدونم، ولی فعلا تو با این لباسا بگذرون، من کم کم برای لباسای جدید میخرم. باشه عزیزم؟ دختر گل من، تو این همه با هم همکاری کردی، یه خورده دیگه هم همکاری کن. و مصاحبه؟ خب که چی؟ دوباره اقدام کن، من مطمئنم حتما کار پیدا میکنی. برو دخترم، برو لباساتو عوض کن. برو. آفرین، برو. تو کار خوبی نکردی علی. منو اینجا ول کردی و رفتی. تا کی فرار میکنی؟ تو خیلی دیوونی. مگه کسی از عشقش فرار میکنه؟ باشه، حالا باید یه راه دیگه پیدا کنم. به این راحتی تو رو ول نمیکنم. فقط منتظر باش و ببین. ممنون. ما چرا اومدیم اینجا؟ فکر کردم سفرمون طولانیه، یه چیزی بخوریم بهتره. ممنون. من از این میخورم. باشه، من یه شیرموز با کیک میخورم و این تو قهوه داغ، یه قهوه داغ و یه کیک اضافه. خیلی زود بیارین لطفا. ممنونم. فقط ما عجله داریم. علی بهم بگو چت شده. چرا انقدر نگران به نظر میرسی؟ نه، من خوبم. چرا اینجوری فکر میکنی؟ چون همه راه داشتم نگات میکردم. تو آروم و ساکت بودی. چیز خاصی نیست، فقط استرس کار و زندگی دیگه همین. تو که ناراحت نیستی؟ ما داریم زود برمیگردیم. نه علی، خوشحالی تو خوشحالی منه. هر
جا تو باشی منم هستم. در ضمن ایرادی نداره، یه وقت دیگه بازم میایم. علی یه واقعیتی رو بهت بگم. این زیباترین و قشنگترین لحظه های زندگی منن که هیچ وقت نمیتونم فراموششون کنم. خیلی ممنونم. من باید از تو تشکر کنم. وقتی کنار منی یه حس آرامشی دارم که بدون این حس نمیتونم تصور کنم که زنده بمونم. حسن جان، به چی فکر میکنی علی؟ علی؟ به چی فکر میکنی؟ به هیچی. هیچی. حسنا، بله. تو به من اعتماد داری؟ این چه سوالی علی؟ خب سواله، جواب بده. اگه اعتماد نداشتم الان کنارت نبودم. تو خیلی چیزا بهم دادی. عشق، اعتماد، احترام. تو میدونی علی، تو زندگی یه دختر مهمترین چیز براش چیه؟ چی؟ یه شریک زندگی که بدون گفتن حرف دلشو بفهمه، بهش محبت کنه، احترام بذاره. و تو همه این کارا رو برام کردی. من این لطفو نمیتونم فراموش کنم. من به تو لطف نکردم، این تو بودی که به من لطف کردی. حسنا، تو من از داغون شدن نجاتم دادی. حسنا؟ بله. به من یه قول بده. چه قولی؟ بهم قول بده که هیچ وقت منو ترک نمی کنی و نمیری. هیچ وقت. این چه حرفیه که میزنی؟ من چرا باید ترکت کنم؟ من نمیدونم. فقط بهم قول بده. من هیچ وقت ترکت نمی کنم. بخور دیگه. سلام آقا. سلام کریم. سویچو بگیر و از داخل ماشین چمدونا رو بیار. خانم جان شام آماده کنم؟ یه لحظه. علی شما حاضر کنن؟ علی کجا غرق شدی؟ هیچ جا. باشه شام حاضر کنن؟ نه من گرسنه نیستم، نمیخورم. میل نداره. علی از چی ناراحته؟ مگه چه اتفاقی افتاده؟ از اینجا که میرفتیم خیلی خوشحال بود. یعنی من اشتباهی کردم؟ چه اتفاقی افتاده که علی داره ازم پنهون میکنه؟ जिसके प्यार पागल थी वो निकला हर जाई. تو زندگیم دیگه جایی برای تو نیست. من نمیتونم حسنا رو فریب بدم. من نمیتونم حسنا رو رها کنم. मेरी किस्मत तन्हाई
تو کاملا دیوونه شدی تمنا. تو عقل تو از دست دادی. من میدونم، من دیوونت بودم، دیوونت هستم، دیوونت میمونم. उस जीत से محض رضای خدا این مسخره بازی رو تمومش کن تمنا. این برای تو مسخره بازیه نه؟ اینا برات مسخره است؟ پس بذار بمیرم. उसने छीना मेरा सब कुछ من نمیخوام زندگی کنم، چون علی من بدون تو نمیتونم زندگی کنم. هیچ کسی از دوری کسی نمیمیره. هیچ کسی برای کسی نمیمیره. من نمیخوام زنده بمونم، بذار بمیرم. تمنا من نمیتونم باهات ازدواج کنم. چرا عمدن خودتو به نفهمی میزنی؟ تو که میدونی من الان ازدواج کردم. نه مینا، تو داری چی کار میکنی؟ علی خیلی دوست داره. اون فقط به تو نیاز داره. چی شد که ولت کرد؟ خب تو هم ولش کرده بودی، اونم وقتی که بهت نیاز داشت. حالا ممکنه که اون مجبور شده باشه. آره، اون نمیتونه بهم خیانت کنه. حتما حسن اونو از راه به در کرده که اون بدون خدافظی ول کرد و رفت. هیچ اشکالی نداره علی، من همه چی رو میفهمم. من دیگه هیچ وقت تنهات نمیذارم. تو فقط مال منی، فقط مال من. مولا میره همه او مولا میره. علی پاشو صبونه بخور. صبحت بخیر. صبح بخیر. امروز خودم صبونه مورد علاقت رو درست کردم، بخور. من گرسنه نیستم، فقط یه آب میوه میخورم. چت شده علی؟ تو از دیشب هیچی نخوردی. نمیدونم، فقط گرسنم نیست. تو نگران نباش. علی من دارم میبینم که یه چیزی اذیتت میکنه. چرا به من نمیگی؟ من چیزی نیست. تو حتما توهم زدی. در ضمن تو چرا همش فکر میکنی من ناراحتم؟ من توهم نزدم. علی لطفاً بگو، از من اشتباهی سر زده؟ چی بهت بگم حسنا؟ اشتباه که از من سر زده. فهمیدم. تو واقعاً از من ناراحتی. من چرا باید ازت ناراحت باشم دختر؟ فقط یکم استرس کار دارم. پس یه کاری میکنیم. امروز عصر با هم میریم بیرون. باشه؟ باشه. خب پس من میرم تا حاضر شم. فقط کی از سر کار برمیگردی؟ اگه تو بخوای اصلا نمیرم. نه منظورم این نبود، همینجوری پرسیدم. واقعا؟ پس منظورت چی بود؟ حالا تو برو، دیرت میشه. برو دیگه. خب بگو منظورت چی بابا بود؟ ببخشید، همینجوری پرسیدم کی میای. خب بگو دیگه. علی برو دیگه.
همه داره زنگ میزنه. نه، بعد رفتن علی بهش زنگ میزنم. حسنا چرا به هم جواب نمیده؟ آخه اون چرا قهر کرده؟ به چی فکر میکنی؟ هیچی. به کی داشتی زنگ میزدی ها؟ به دوستم. انی بس کن دیگه، این دوستاتو فراموش کن لطفا. هیچ کسی نیست به دادت برسه. بهتره به جای این کارا بیا یکم به من کمک کنی. کل روزم تو آشپزخونه میگذره. اصلا به فکر من نیستی کمک کنی. یه ذره به فکر خودت باش. کی بود زنگ میزد؟ نه کسی نبود. ساعتت. راستی از دفتر زود برگرد. باشه. در ضمن صبحونه خوردنم فراموش نکن. فراموش نمیکنم. مواظب خودت باش. خب تا بعد. بعدم میبینمت. الو انی، چطوری؟ چطور باشم؟ تو که یه بارم حالمو نپرسیدی. نه انی، من زنگ زدم اما عمه جواب داد. بعدشم با هم دعوا کرد. واسه همین دیگه جرئت نکردم زنگ بزنم. حالا اینا رو ول کن. بگو چطوری؟ کجایی؟ همه چی خوبه؟ چی باید خوب باشه؟ محتاج 1 قرون 2 قرون شدیم. اما شاید به این فکر کنی که مامانم در حقت بد کرده، داریم تاوان کارای اونو میدیم. نه انی، من همچین فکری نکردم. خب بهم بگو کجایی، من میام همونجا. نه الان من خونم، اگه مامان ببیندت دوباره شر میشه. باشه پس بگو کجا همدیگر ببینیم. خیلی خوب، پس من ساعت 1 اونجا میبینم. باشه، خداحافظ. خداحافظ. من باید به اینی کمک کنم، اما چطوری؟ من که پولی ندارم. سلام علی آقا. سلام. بفرمایید. آقا نایت خانم نیومدن؟ نه ایشون برای یه کار مهمی رفته. ایشون حتما بهتون گفته که بازیگر فیلمو عوض کردیم. شما با تمنا حرف زدین؟ آقا قاسم چی شده؟ چیزی نیست آقا. آقا قاسم من ازتون یه سوال پرسیدم. شما با تمنا حرف زدین؟ آره حرف زده بودیم. خب ببینم اون چی گفت. چرا تو فیلم بازی نمی‌کنی؟ آقا شما که میدونین بعد ازدواج خیلی از بازیگرا کار نمیکنن. من خیلی تلاش کردم اونو منصرف کنم اما اون قبول نکرد. یا شما واقعیتو نمیدونین یا دارین به من دروغ میگین. वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा यार